من به نظرم نیوزش رو درست نکنم بهتره، چون فکر این هستم که خب این تمپلیت رو اگه به شما بدم شما تو 400 نمیتونید پیادش بکنید، همین هم زیاده براتون. حالا اسلایدر، اباوت، گالری و کانتکت رو باید شما بتونید در واقع پیاده سازی بکنید و تو سخت میشه. نهایتا من میام اینجا یه فوتر هم میذارم، فوتر و ایمیج فوتر یه سیکشن خواهیم داشت به نام کلاس در واقع فوتر. کنترل آلت ال ببخشید آلت در واقع کنترل آلت ال رو زدم و فوتر هم یه چیز خیلی ساده اصلا نیاز نیستش. من سیکشن گذاشتم، اشتباه کردم، خودش تگ داره به نام فوتر. کلاس فوتر رو میتونیم بهش بدید. بیام بگم ویدست هست 100% و پدینگت هم باشه 20 پیکسله، باکس سایزینگ هم باشه بورده باکس و اگه من کار هم باشه گری باشه این رنگی یه F5 ایشون و داخلش در واقع بیان یه تگ پی و کلاس تکست سنتر برمیگردم میگم دیزاین با تور اجاری از کپی این رو هم اینجا داریم و البته تکستش کپیتالایز رو هم میذاریم و میتونیم 30 پیکسلش کنیم. 20 پیکسل یه فونت سایز رو بدیم، یه فونت ویت هم بدیم، یه فونت سایز هم بدیم که فرزندش بده، حالا مثلا 18 پیکسل و فونت فامیلی کامیک سایز رو بدیم. خوبه 18 بای به این شکل در واقع بکش. این هم تمپلیت ما که من قرار داینامیکش بکنم و شما هم توی در واقع پروژه پایینی که قرار تحلیل بدید همین هست، یه مقدار تغییر میکنم، شاید هم تغییر نکرد، حالا باید ببینیم به چه صورت خواهد. این تمپلیت شماست.